امشب در 24 جزئیات جدید از حل و فصل 2 مسئله ایران با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. آژانس در گزارشی محرمانه گفته ذخیره اورانیوم 60% غنی شده ایران برای 2 بمب اتمی کافیه. خروج امارات متحده عربی از ائتلاف دریایی خاورمیانه به رهبری آمریکا. ابوظبی گفته از مذاکراتش با واشنگتن تفسیر درستی نشده. و سفارایی نظامی طالبان در مرز با ایران. جمهوری اسلامی میگه اوضاع آرامه و جای نگرانی نیست. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. خبرگزاری اسوشییتد پرس میگه به گزارش محرمانه آژانس بین‌المللی انرژی اتمی درباره ایران دست پیدا کرده که نشون میده 2 پرونده مورد اختلاف بین ایران و آژانس حل شده. به گفته اسوشییتد پرس بازرسان آژانس دیگه درباره پیدا شدن ذرات اورانیوم با خلوص 83.7% در تأسیسات فوردو و آثار اورانیوم در تأسیسات مریوان شهر آباده سوالی ندارند. رویترز هم به گزارش محرمانه آژانس دست پیدا کرده و نوشته آژانس در نصب دوباره تجهیزات نظارتی پیشرفت محدودی داشته و این کار فعلا فقط در تأسیسات نتنز و فوردو انجام شده. رویترز نوشته گزارش آژانس نشون میده ذخیره اورانیوم غنی شده ایران به 4.7 تن افزایش پیدا کرده، یعنی 23 برابر محدودیت 22.8 کیلوگرمی که در برجام آمده بود. رویترز میگه ایران بیش از 114 کیلوگرم اورانیوم 60% غنی شده ذخیره کرده که برای 2 بمب اتمی کافیه. سمیرا قرایی همکارم از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، آنچه برای من جلب توجه کرد اشاره‌ای هستش که هم رویترز و هم اسوشییتد پرس دارن میکنن به بحث موارد اورانیوم غنی شده‌ای که در بعضی تأسیسات هسته ایران از جمله فوردو پیدا کرده بودن. به نظر میاد که اون که یکی از مهمترین موارد اختلاف بوده، اگر این گزارش درست باشه حل شده. دقیقاً همینطوره. اگر که اونطوری که در گزارش آژانس آمده این 2 مسئله رو جمهوری اسلامی تونسته باشه با آژانس حل بکنه که خب در گزارش فصلی آمده که حل کرده، به این معناست که یک گشایشی در پرونده اختلافات میان جمهوری اسلامی ایران و آژانس بین‌المللی انرژی اتمی فرداد پیدا شده. بحث مریوان بحث بسیار مهمی هست. بعد از اینکه یک مجموعه اسناد بیش از 100,000 سند رو اسرائیل تونست از ایران به سرقت ببره، بحث 4 مکان شد. 4 مکان ترقوزآباد، ورامین، مریوان و لویزان یا همون شیان. آژانس از جمهوری خواست که چرا در این مناطق اورانیوم غنی سازی شده یافت شده. ایران تنها در 1 مورد لویزان شیان تونست پاسخ قانع کننده بده. 3 مورد مفتوح ماند و باعث شد که در مذاکرات احیایی که ما شاهدش بودیم در وین در تابستان سال گذشته این مسئله بزرگتر و بزرگتر بشه و بدل بشه به یکی از سدهای عظیمی که مقابل این احیای برجام قرار گرفت. حالا حل این مسئله به خاطر همین اهمیت خبری بسیار بالایی داره، اما نکاتی که وجود داره، سوالات بسیار زیادی این داستان ایجاد کرده فرداد، از جمله اینکه توضیحی که جمهوری اسلامی در رابطه با مریوان داده. این رو اشاره کنم ما به این گزارش محرمانه دسترسی نداریم. رویترز و اسوشییتد پرس این گزارش رو مطالعه کردند و دریافت ما از گزارش محرمانه آژانس برمیگرده به اونچه که این خبرگزاری ها گزارش دادند. خب اون چیزی که رویترز داره میگه این هست که جمهوری اسلامی مدعی شده که این ذراتی که در مریوان، در تأسیسات مریوان در نزدیکی آباده یافت شده برمیگرده به یک شرکت حفاری که در دوران بسیار قبلتر از انقلاب توسط شوروی به این منطقه آورده شده بوده تا خاک نسوز از اونجا بهره برداری کنن. لابراتوارهای این شرکت یا تجهیزاتی که داشتن احتمالاً آغشته به اورانیوم غنی سازی شده بوده و به خاطر همین در خاک اونجا اورانیوم یافت شده. این چیزیه که جمهوری اسلامی مدت هاست داره میگه. آقای کمالوندی بود که از سوی ایران نام این کشور رو شوروی اعلام کرد. امروز در گزارش آژانس نام شوروی آن زمان نیامده. این توضیح رو جمهوری اسلامی سوال اینه که چرا الان آژانس این جواب رو پذیرفتنی عنوان کرده و قانع شده و چرا قبلتر قانع نشده بود. بحث انفجارهای هسته‌ای در مریوان بحث بسیار مهمی هست که خب آژانس معتقده که ایران در 20 سال پیش در زمانی که آماد رو داشت پیگیری می‌کرد برنامه نظامی هسته‌ای خودش رو در اونجا انفجارهایی رو انجام داده، اما الان راجع به انفجارها سوالی نمی‌پرسه. سوال راجع به ذرات بود که جواب رو گرفته و پرونده رو به نوعی مختومه اعلام کرده. بحث دیگه
اون اورانیوم 83% غنی‌سازی شده بود که در فوردو در همین چند ماه اخیر ما خبرش رو شنیدیم که یکی از بازرسان آژانس پیدا کرده بود. اون رو هم اسمش رو سانحه حادثه گذاشتن و جمهوری اسلامی گفت که بر اساس خطای فنی بوده و خب به نظر میرسه آژانس راضی شده. بحث دیگر بحث نظارت هاست که بسیار اهمیت داره برای آژانس. یک دستگاه سنجش آنلاین غنی‌سازی هست که گفته میشه در اصفهان نصب شده، ولی تنها روی سانتی 60% غنی‌سازی میکنن. دوربین ها در نطنز، در فوردو و در شرکت ساخت سانتریفیوژ اصفهان هم نصب شده، اما تصاویرشون فعلا در کارت حافظه میمانه تا بعدتر به دست آژانس برسه. سوال مهم اینه که فرداد آیا اینها به این معنی است که جمهوری اسلامی با غرب داره به سمت یک ماه عسل دیپلماتیک میره؟ آیا ایالات متحده مجددا برجام رو میخواد در دستور کار خودش قرار بده یا نه؟ جواب این سوال رو حدود 1 ساعت پیش جان کربی از سخنگویان شورای امنیت ملی آمریکا در کنفرانس خبری کاخ سفید داد که با هم بشنویم. The JCPOA is just not on the agenda right now. ببینیم برجام در حال حاضر در دستور کار قرار نداره و مورد تمرکز ما نیست. اما این واقعیت هیچ تغییر نکرده که ما می‌خوایم مطمئن بشیم ایران به تسلیحات هسته‌ای دست پیدا نکنه. رئیس جمهور بایدن هنوز راه حل دیپلماتیک رو برای این مسئله ترجیح میده. اما ایرانی‌ها هیچ حسن نیتی در مذاکرات احیای برجام و تمایلی برای رفتن به اون سمت نشون ندادن. با توجه به مشکلات داخل ایران و حمایت این کشور از روسیه، برجام برای ما تو اولویت قرار نداره. همچنان سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ماست. خب سمیرا، اونطور که آقای کربی میگه به نظر نمیاد که دست کم در ظاهر حرف از این باشه که نشانه ای از احیای برجام وجود داره، ولی وقتی این رو در یک پازل بزرگتر میذاریم، این گزارش آژانس در کنار سفرهای دیپلماتیکی که به خصوص از طریق عمان داره صورت میگیره، خیلی ها رو ممکنه متعجب بکنه یا دست کم این سوال رو پیش بیاره که واقعا آیا یک راه حلی باز شده، آیا کریدوری وجود داره برای یک نوع احیای توافق هسته‌ای یا نه؟ دقیقاً همینطور. اگر در پشت پرده مسائل رو بخوایم بهش فردا نگاه بکنیم یا حالا بین خطوط خبرها رو دنبال بکنیم، شاید جوابی که آقای کربی داده خیلی جواب قانع کننده‌ای نباشه. بحث سفر برت مکگرک از رایزنان ارشد آقای بایدن در امور خاورمیانه به عمان بحثی بود که دیروز آکسیوس، خبرگزاری آکسیوس مطرحش کرد. به نقل از 5 منبع آگاه آمریکایی و اسرائیلی گفته شد که خب آقای مکگرک رو میدونستیم که به عربستان سعودی رفته بود برای اینکه راجع به بهبود روابط عربستان و اسرائیل صحبت بکنه، راجع به روابط آمریکا با عربستان صحبت بکنه. اما بعد از اینکه اون سفر تمام شد، بدون اینکه مقام‌های عمانی مسئله رو رسانه‌ای بکنند یا مقام‌های آمریکایی، آقای مکگرک به تنهایی به عمان سفر کرد تا مشخصاً راجع به جمهوری اسلامی با عمان صحبت بکنه. 8 بود و شاید بشه گفت کمتر از 20 روز بعد سلطان عمان آقای هیثم بن طارق وارد. خب میشه به این فکر کرد که شاید حامل پیامی بود از ایالات متحده برای جمهوری اسلامی ایران. و بعد بحث پول‌های بلوکه شده مطرح هست که خب ایالات متحده دنبال راهی هست که بتونه این پول‌ها رو به دست جمهوری اسلامی برسونه و میدونیم که بحث دو تابعیتی که در ایران زندانی هستن هم برای جو بایدن بحث بسیار مهمی است. اگر همه این خبرها رو کنار هم قرار بدیم، شاید گزارش امروز آژانس ما رو به این نتیجه برسونه که داریم به سمت یک تنش زدایی پیش میریم. اما اینکه قبول کنیم آژانس به عنوان یک سازمان فنی که کارش اینه که صلح آمیز بودن برنامه هسته کشورهای مختلف رو تضمین بکنه برای بقیه کشورهای جهان، آیا ممکنه که مثلا تحت فشار یا به خاطر مباحث سیاسی آسانگیری کرده باشه برای جمهوری اسلامی و جوابی که 2 سال پیش میداد رو امروز هم کرده اون زمان امروز بیاد قبول بکنه؟ خب اینها سوالات بسیار مهمی است که هنوز جوابی براش نداریم. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگار ما از وزارت خارجه آمریکا. خبر پیشرفت محدود بین تهران و آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در حالی که وبسایت خبری آکسیوس هم از تلاش‌های دولت بایدن برای کاهش تنش با جمهوری اسلامی گفته. همونطور که سمیرا هم اشاره کرد، به گزارش آکسیوس 3 هفته پیش مشاور ارشد جو بایدن در امور خاورمیانه در دیداری بی سر و صدا با مقامات عمانی در مسقط درباره تماس دیپلماتیک احتمالی با ایران درباره برنامه هسته این کشور گفتگو کرده. گزارش آکسیوس بعد از اونه که سلطان عمان 2 روز پیش در تهران با علی خامنه‌ای دیدار کرد. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ماست. آقای نامور حقیقی، دشوار هستش که آدم این
تیکه های این پازل رو کنار هم نذاره و یک تصویر بزرگتری نبینه که به نظر میاد جمهوری اسلامی به دنبال یک مذاکراتی هست برای حل و فصل موضوع هسته‌ایش؟ بله، با سلام خدمت شما بینندگان. دقیقاً این ابهامی بود که هست. شما هم چند بار سوال کردید از وزارت خارجه آمریکا و جواب ندادن. ببینید، آمریکایی‌ها میگن مسئله ما دیپلماتیکه، می‌خوایم حل کنیم، برجام در دستور کار نیست، ولی توضیح نمیدن که این دیپلماسی یعنی چی. یعنی آخرین درفت آقای جوزف بورل به اضافه چیز دیگری یا چی؟ یعنی این سوالی است که باید جواب بدن. ایران هم آقای مرندی 10 روز پیش گفت که ما آخرین درفت رو قبول داریم، ولی آقای کنعانی چیزی نگفت و معلوم نشد این دیدگاه ایرانه یا دیدگاه آقای مرندی. بنابراین اینی که اگر برجام قبول ندارن، خب این راه حل دیپلماتیک یعنی چی؟ این ابهامی است که به نظر من هست. دوم، ممکنه بازی با اسم، یعنی یک توافق دیگری، فقط اسمش رو نمیخوام برجام بذارم. احتمالاً اگر رسما سوال کنید بگید آقای جک سولیوان توی واشنگتن اینستیتوت گفت، آقای رابرت مالی دیروز گفت، آقای کربی امروز گفت، همشون میگن راه حل دیپلماتیک، ولی نمیگن خب یعنی چی؟ یعنی راه حل دیپلماتیک معنی داره دیگه. آیا آخرین درفت آقای بورل که ایران حالا رد کرد، حالا ایران میگه ما قبول داریم اونو، آیا اون قبول به اضافه چیز دیگری یا نه؟ اگه همونه که ایران هم میگه من قبول دارم، پس چرا رو همون کار نمیکنه؟ پس این نکته اولش است. نکته دوم اینه که به هر حال حتما در ایران تلاش‌هایی کرده که برای که بتونه تنش رو کم کنه به دلایل مختلف. ببینید، ایران چالش جانشینی داره. طبیعتاً وقتی که کشور با چالش جانشینی روبرو هست، پرونده حل نشده مثل هسته‌ای میتونه موضوع رو بسیار حساس کنه. بنابراین به سمت کاهش تنش و حل موضوع حتما قرار داره. دوم، مسئله اقتصادی، بحران اقتصادی روز به روز افزایش داره پیدا میکنه، جامعه اینو حس میکنه. شما نگاه کنید، اینقدر این همه خبر بود روی دلار تاثیر نذاشت و این نشون میده که بازار کاملا بدبینه و وقتی بازار کاملا بدبینه، معمولا نتیجه بدبینی بازار معمولا به واقعیت ختم میشه. نکته سوم، مسئله این هست که تو بلوک قدرت ایران اجماع وجود نداره که چه سیاستی دنبال بشه. بلوک‌های نظامی معتقدن الان در شرایط بین‌المللی، به خصوص در 6 ماه مونده به انتخابات ریاست جمهوری آمریکا، میتونن فضا رو حادتر کنن، امتیاز بگیرن، برای که در اون موقع بایدن احتمالاً نمیتونه اکت تندی انجام بده. چهارم این هست که با توجه به تظاهراتی که سال پیش افتاده و همچنان این شکافیان حکومت وجود داره و دولتی که هست ضعیف‌ترین دولته، چطوری میتونن این مسیر رو طی کنن و این مسائل رو حل کنن. اینا ملاحظاتی است که ایران داره و سعی کرده حل کنه. بنابراین چند تا تاکتیک رو انتخاب کرده که مسئله‌شو حل کنه. یکیش اینی که مسائل منطقه‌ایش رو سعی کنه حل و فصل کنه، مثل عربستان، امارات، مصر. چقدر فکر می‌کنید این تحت تاثیر همون اتفاقاتی است که در چند ماه گذشته در ایران رخ داده؟ یعنی مقصودم این هستش که شاید فکر کردم مثلا با این همه بحرانی که در داخل وجود داره، اعتراضات سراسر اینها، حداقل تنش رو در منطقه و سطح جهان کاهش بدیم. بله، حتما این هست. برای اینکه ببینید، چون اگه دقت کنید، رد کردن پیشنهاد ایران، پیشنهاد آقای بورل که آگوست پارسال شد، مصادف بود با همین آغاز تظاهرات و اینا که در سال گذشته اتفاق افتاد و خب یه محاسبه اشتباهی کردن، با اینکه آقای مکرون براشون حسابی حاضر بود هزینه کنه، یه اشتباه محاسباتی کردن که حالا متوجه شدن. بنابراین حتما اون تظاهراتی که در سال گذشته اتفاق افتاد و اون تحولات اجتماعی که الان روزانه شاهدش هستیم و سطح انتقادات و نارضایتی‌هایی که جامعه داره، حتما در این تصمیم گیری مؤثره. اما اون چیزی که میخوان انجام بدن، بخشش مربوط به همینی که منطقه‌ایه، بخشش فکر میکنن جنگ اوکراین و تضاد روز به روز چین با آمریکا یه فرصت اقتصادی برای اونا ایجاد میکنه. این اصطلاح تغییر نظم بین‌المللی به نظر اونا فرصته. از همه مهمتر اون چیزی که اهمیت داره این است که آمریکا، حالا این تزی که اونا میگن آمریکا علیرغم تهدیدایی که میکنه، در موقعیتی نیست که بتونه با حمله نظامی ایران رو به قول معروف متوقف کنه. پس ما در مجموع به سمت یک بازی با جمع برد داریم میریم. اما خب واقعیت نشون میده هم تجربه تاریخی، هم موقعیت کنونی، این جریان نه به بم ختم خواهد شد، نه به یک اگه با این روند، با این دولت، با این ساختار، به یک توافق درست و درمون که بتونه روی اقتصاد ایران تاثیر بذاره. از اون طرف هم خب دولت بایدن 3 تا مشکل داره. یکی مشکل انتخاباته که خب طبیعتاً جمهوری‌خواها آمادن هر اتفاقی رو در این سطح مورد سرزنش قرار بدن. دومی که اسرائیلیا به شدت مخالف هر نوع
توافق موقتن و سوم این هست که از لحاظ راهبردی اینه که این توافق رو چطوری میخواد توی پلنی که پیش میره انجام بده با توجه به نزدیکی ایران با روسیه که برای جزو مسئله به قول معروف آمریکا قرار داره و از همه مهمتر اینه که معمولا اونا تصورشون اینه که اگر ایران پولی دستش بیاد وقت ممکنه تو حوزه منطقه همین میزان نرمش و توافقی که با کشورهای عربی انجام داده منجر به یک توافق یعنی یه هژمونی طلبی بشه و خب نمیخوان این اتفاق بیفته. الان هم مشکلشون اینه که آمریکا دنبال توافق موقت، ایران قبول نداره، دنبال فریز تو فریزه. فرقش اینه که ایران نمیخواد تعهدی رو قبول کنه و در این حال همین وضعیت میتونه تداوم پیدا کنه، ولی آمریکایی‌ها میخوان بگن نه شما مثلا 60% تون کم کنید و بتونید انجام بدید، یعنی 60% کم کنید در ازاش یه سری امکانات بگیرید. بنابراین اختلاف بین اینی که مشخص نیست که میخوان روی چه چوب پلنی توافق کنن، معلوم نیست آخرین درفت بوله. دومی که در روش اجرا ایران فریز تو فریز میخواد، آمریکا توافق موقت میخواد. توافق موقت تعهد برای ایران ایجاد میکنه و ایران معتقده برای چی ما همچین تعهدی رو بدیم؟ برای که تاباوری رو رد کردیم، توافق منطقه‌ای هم کردیم، بایدن هم از 6 ماه دیگه 9 ماه دیگه میره تو سراشیبی انتخابات، نمیتونه عکس تندی بکنه. بنابراین به نفع ماست که نریم به اون سمت. این چیزیه که برای وجود داره. اتفاقاتی ممکنه موضوع رو عوض کنه، جنگ اوکراین، تحولات داخل ایران، مسئله جانشینی، همه اینا میتونه به قول معروف گیم چنجر بشه، بازی رو تغییر بده. ممنونم از شما علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو. امارات متحده عربی میگه 2 ماه پیش از ائتلاف امنیتی دریای خاورمیانه به رهبری ایالات متحده آمریکا خارج شده. این ائتلاف یک گروه عملیاتی متشکل از 34 کشوری که مقرش در پایگاه دریایی آمریکا در بحرین و روی مسائل مثل مبارزه با تروریسم و مقابله با دزدی دریایی تمرکز داره. وزارت خارجه امارات متحده عربی گفته با وجود تحولات تازه، ابوظبی همچنان متعهد به گفتگو و همکاری برای پیشبرد امنیت و ثبات منطقه است. بیانیه وزارت خارجه امارات گزارش دیروز وال استریت ژورنال رو توصیف نادرستی از گفتگوهای امارات و آمریکا خونده. بر اساس اون گزارش امارات بعد از توقیف 2 کشتی تجاری توسط ایران خواستار اقدام قاطع واشنگتن علیه تهدیدهای جمهوری اسلامی شده بود. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی و راهبردی از نیوکاسل با ماست. آقای آریان، اماراتی‌ها میگن که تفسیر وال استریت ژورنال غلط بوده ولی در عین حال از این ائتلاف هم خارج شدن. چطور ارزیابی میکنید این رو؟ خب به هر حال گفتن که اون چرا که ما گفتیم سوء تعبیر بوده و نمیخواند که ایران از این موضوع ناراحت بشه و احتمال قوی هم نگفتن. اما خارج شدن آمریکایی‌ها از این ائتلاف همچین مسئله مهمی نیست. ببینید یه تشکیلاتی که خودتون هم در مقدمه گفتین در سال 2001 تشکیل شد که به اسم نیروهای دریایی مشترک و مرکزش هم در بحرین زیر نظر فرمانده ناوگان 5 عمل میکنه. این 5 تا نیروی رزمی داره. یکیش نیروی رزمی 150 151 152 153 154 150 بیرون از خلیج فارس عمل میکنه، 151 برای تروریسم، 152 است که امارات توی اون هست، یعنی تأمین امنیت در خلیج فارس، 153 برمیگرده به دریای سرخ و خلیج عدن. یه تشکیلات وسیعه. 154 که تازه همین هفته پیش این رو برگزار کردن برای آموزش نیروهای دریایی ائتلافه. چرا بنابراین اماراتی‌ها اومدن بیرون ازش؟ اماراتی‌ها عرض کردم که چرا فکر میکنید اماراتی‌ها ازش بیرون آمدن؟ برای اینکه سازمان موازی این هست که دارن اونجا کار میکنند، بنابراین تصمیم گرفتن که یکی رو رها بکنن. اون سازمان چیه؟ ساختار امنیت دریایی بین‌المللی موسوم به IMSC هست که سال 2019 بعد از حمله ایران به کشتی‌های تجارتی تشکیل شد. 11 تا عضو داره. امارات در اونجا فعاله. آمریکا، بریتانیا، استرالیا، عربستان، بحرین، امارات. یعنی اونجا دارن
گشت زنی میکنن و محل و محدوده کارشون هم در خلیج فارس، دریای عمان، خلیج عدن و جنوب دریای سرخه. به رغم این خارج شدن که به باور من بسیار مهم نیست، احتمالاً اماراتی‌ها فکر کردن که یک دونه اینجا همپوشانی هست، روابط و به طور کلی کارهای و فعالیت‌های نظامی بین آمریکا و کشورهای جنوب خلیج فارس به ویژه امارات کماکان ادامه داره. دو تا رو خیلی سریع ذکر میکنم. یکی الان همین سه‌شنبه رزمایش عزم النصر 23 یعنی عقاب 23 بین آمریکا و کشورهای جنوب خلیج فارس در خود عربستان شروع شده. 18 ماه می، همین ماهی که به پایانش رسیدیم، رزمایش اینترپید میون این برگزار شد به ویژه بین تکاوران دریایی آمریکا با یکانهای ارتش آمریکا. یعنی اون همکاری ها کماکان ادامه داره. این به باور من فکر کردن که نمیتونند نقش مهمی رو در این نیروهای مشترک بازی بکنن، به همین جهت رفتن بیرون. فکر نمی کنم که یه اقدامی باشه در رابطه با اون حرفایی رو که در مورد ایران زدن یا اینکه به اصطلاح مثلا قهر کرده باشن، چون این چیزی نیست. ولی این توقیف کشتی ها هم فکر میکنم اماراتی ها رو کلافه کرده. اینطور نیست چون مورد قبلی یک کشتی از دبی به سمت فجیره داشت میرفت، یعنی کشور ثالثی هم نبود، در داخل خود امارات عملا داشت این کشتی رفت آمد میکرد و توقیف شد توسط ایرانی ها. چقدر فکر میکنید اماراتی ها کلافه هستن از این ناامنی در منطقه؟ خب اماراتی ها که به هر حال با نیروی دریایی کوچکشون یه نقش کوچکی بازی میکنن در قالب تمام این تشکیلاتی که آمریکایی‌ها به وجود آوردن. به هر حال باعث نگرانی اینا هست، ولی آمریکا به رغم کوششی که داره میکنه، به رغم این نیروی رزمی جدیدی که الان به وجود آورده به حساب که با هوش مصنوعی کار میکنند و یکانهای در واقع بدون سرنشین، باز هم اون در جاهای مختلف در یک برهای زمانی مختلف غافلگیر میشه که این دوتا کشتی رو گرفتن. و همینطور که در گذشته در مصاحبه‌های گذشته هم گفتم، توقیف این دوتا کشتی ها رو بایستی منصفانه بهش نگاه کرد. این یک واکنشه، نه اینکه عمل درستی باشه، ولی واکنش جمهوری اسلامی است به کاری که آمریکا انجام داده و یا در مورد اون نفتکش خالی برای اینکه محمولین رو در گذشته شرکت‌های مربوطه ملا خورش کردن. ممنونم از شما. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی راهبردی از نیوکاسل. ویدیوهای رسیده به افغانستان اینترنشنال نشون میده کاروانی از تانک‌های طالبان از هرات در نزدیکی اسلام قلعه در مرز با ایران مستقر شدند. طالبان رسما در مورد اعزام نیرو به مرز اظهار نظر نکرده و احمد وحیدی وزیر کشور ایران هم وضعیت رو در مرزهای دو کشور عادی توصیف کرده. تنش تازه میان دو طرف بعد از اون شروع شد که طالبان در نقطه صفر مرزی مانع مرزبانان ایرانی برای نصب سیم خاردار و ساخت جاده شدند. شنبه 6 خرداد همین نیروها در مرز نیمروز درگیر شدند که در تیراندازی دو طرف دست کم 2 مأمور مرزی ایرانی و 1 نفر از طالبان کشته شدند. همکارم راضیه دانش اینجا در استودیو با ماست. هر روز در مورد این تنش‌ها میشنویم، هر روز هم دو طرف میگن که موضوع خاصی نیست و حل و فصل میشه، ولی از یک طرف هم الان داریم تصویراشو میبینیم، کاروان ماشین‌های نظامی طالبان داره وارد مرز میشه. این نگرانی به نظر میاد وجود داره که ممکنه کنترل شرایط از دست دو طرف خارج بشه. آره، متاسفانه بستر تنش بین دو طرف همیشه بوده، یعنی حداقل از زمانی که طالبان در افغانستان به قدرت رسیدن تا حالا در طول این بیشتر از 1.5 سال گذشته حداقل 4 بار این مرزبانان جمهوری اسلامی و طالبان با هم درگیر شدن و چیزی که ما میدونیم اینه که در سه‌شنبه شب بوده که حالا یک تنش لفظی بین مرزبانای جمهوری اسلامی و طالبان وجود اومده. اونها خواستن قسمتی از جاده رو ترمیم بکنن و همچنین سیم خاردار بکشن، ولی طالبان مانع شدن و یک درگیری لفظی به وجود اومده. حالا گرچه هر دو طرف دارن تقصیر رو میندازن، مسئولیت رو میندازن به گردن جانب مقابل، ولی به شکل کاملا رسمی و خیلی واضح هر دو طرف مقام‌هاشون به گونه‌ای دارن حتی تفره میرن از صحبت کردن در مورد این مسئله.
هیچ اظهار نظر خاصی از سوی مقامات رسمی در کابل نمیشنویم از سوی طالبان. فقط آخرین چیزی که شنیدیم سخنگوی والی هرات بوده که گفته وضعیت آرومه. اما از این طرف هم که گفتیم، همینطور که خودت هم اشاره کردی، وزیر کشور گفته وضعیت خیلی آرومه و گمرک کاملا فعال، تردد مردم عادی حتی جریان داره. تسنیم هم داره میگه وضعیت خیلی آرومه، حتی ممکنه این تصاویری که شما دارید میبینید ممکنه تصاویر آرشیوی باشه و تصاویر جدیدی از وضعیت فعلی اسلام قلعه دو قارون نباشه. اما شهروندان خیلی زیاد این ویدیوها رو دارن منتشر کردن، به تلویزیون افغانستان اینترنشنال فرستادن و در شبکه‌های مجازی خیلی منتشر شده. باعث نگرانی شهروندان شده که حتی تاجران اومدن از گمرک اسلام قلعه ماشین‌های نفتی و باربری خودشون رو از گمرک خارج کردن. کما اینکه گزارش‌های وجود داره که خود طالبان هم حتی به مردم گفتن که گمرک اسلام قلعه رو یا بازار اسلام قلعه رو هر چه سریع‌تر تخلیه بکنید. تصاویری که می‌بینیم نشون میده که طالبان از عصر روز سه‌شنبه تا حداقل ظهر روز چهارشنبه به شکل ممتدی داشته کاروان‌ها و خودروهای نظامیشون داشته به سمت اسلام قلعه میرفته و تجهیزات خیلی سنگینی هم داره. اتفاقا خودروهای نظامی هاموی داشتن، نفربرهای زرهی داشتن و حتی توپ‌های ضد هوایی داشتن. شهروندان رو در اسلام قلعه واقعا نگران کرده، ولی باید ببینیم که آیا واقعا قول اردوی 207 الفاروق هرات که فعلا در اسلام قلعه وجود داره در حال گشت‌زنی هست، آیا دوباره به پایگاه برمیگرده یا این همینطور که طالبان یکی از مقامات محلیشون گفته فقط یک مانور نظامی هست. بر صورت تنش‌ها واقعا وجود داره و مخصوصا بعد از مسئله حمله به اون پاسگاه و همچنین مسئله حقابه و درگیری‌های لفظی داره می‌بینیم که در منطقه عملاً تنش‌ها داره بیشتر و بیشتر میشه. کما اینکه جمهوری اسلامی هر چقدر داره میگه که هیچ وضعیتی وضعیت بسیار آرامه، ولی مقام‌های طالبان گویا این که خیلی بعدشون نمیاد که یک مانور نظامی در اسلام قلعه و در مرز داشته باشن و تجهیزاتشون رو به جمهوری اسلامی نشون بدن. ممنونم از تو رازی دانش، همکارم اینجا در استودیو. همطور که رازی هم اشاره کرد، به نظر میاد دست کم بر اساس تصاویری که داره به دست ما میرسه کاروانی از ماشین‌های جنگی طالبان در نزدیکی مرز ایران مستقر شدن. هنوز طالبان اظهار نظر رسمی در این مورد نکرده، اما نگرانی‌ها در مورد افزایش تنش در منطقه بالا هست با توجه به درگیری‌هایی که در همین اواخر هم بین دو طرف صورت گرفته. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از بن آلمان به ما پیوسته. آقای مهدوی آزاد، هنوز در مورد این کاروان اظهار نظر رسمی نکردن طالبان، ولی در این چند روز گذشته به طعنه‌هایی به جمهوری اسلامی زدن. چقدر محتمل می‌بینید یک درگیری تمام عیار رو؟ والا این روی معادلات کاغذ اگر بخواید نگاه کنید محتمل نیست، ولی خطرات خیلی بزرگتری وجود داره که محتملش میکنه. اول بهتون بگم که رسانه‌های نزدیک به سپاه، مثلا رسانه‌های نزدیک به سپاه قدس لیستی منتشر کردن به ادعای اونها از 85 میلیارد دلار تسلیحاتی که بعد از خروج آمریکا از افغانستان در اختیار طالبانه. حیرت آوره. من دیدم خبرنگار محترم گفت میدونید 22174 تا از این دستگاه هاموی فقط طالبان دارن، از این ماشین بزرگ هاموی 634 تا نفربر دارن، 169 تا تانک M13 دارن. میخوام بگم اولا برخلاف اون چیزی که تصور میشه طالبان تجهیزات سخت افزاری خیلی جدی داره و بیشتر از جمهوری اسلامی است. بعضی از قسمتاش، بعضی از حوزه‌های جمهوری اسلامی بیشتر از جمهوری اسلامی است. اگر ادعاشون رو باور کنید حتی هلیکوپترهای جنگی و نیمه جنگی عملیاتی طالبان الان از ایران بیشتره، اگر ادعاشون رو باور کنید. این قسمت دوم یه خاطره تلخ داره. ببینید 44 سال پیش ببخشید همینجا پرانتز باز بکنم. همین تجهیزات نظامی که گفتید گمان میکنم خیلی ها رو ممکنه نه فقط در منطقه، در جهان ترغیب بکنه که شاید یک درگیری اتفاقا بد نباشه برای اینکه این سلاح‌ها از دست دقیقاً همینطوره. دقیقاً همینطوره. به این خاطر که این درگیری هم میتونه تسلیحات طالبان رو از بین ببره، هم جمهوری اسلامی رو ضعیف بکنه. یه مسئله است. یه مسئله دومی که وجود داره، ما خاطره تجربه تلخ داریم. من 42 سال پیش همین اتفاقات داشت در مرز ایران و عراق میافتاد. عراق هم بحثش سر رودخانه اروندرود بود، ماجرا ظاهرا از اونجا شروع شد. ببینید رسانه‌های اون زمان نگاه کنید، حکومت نگاه کنید، همه چی میگفتن آقا صدام تسلیم شد، صدام جرأت نداره، همه چی رو به راست. ولی اصلا خمینی میگفت چند تا تکه سنگ پرت کردن اگه یادتون باشه. و 3 ماه بعدش جنگ در گرفت. بعد خرمشهر اومد.
خب من یه مقدار از این زاویه من نگرانم. اگر شما رو معادلات روی کاغذ رو نگاه بکنید، طالبان با این وضعیتش، با اون فقر، با اون شرایط، با اینکه قدرت جمهوری اسلامی به وضوح خیلی برتر از طالبان، اصلا تردیدی نداره قدرت ایران بسیار برتره، با اینکه تجهیزات سخت افزاری طالبان ظاهرا یه بخشش الان بیشتره در مرز، منتها با این رو معادلات روی کاغذ خیلی بعیده. این نکته جالبی است که اشاره کردید. بر اساس همین چقدر فکر می‌کنید که اصلا شاید جمهوری اسلامی ازش استقبال بکنه، برای اینکه یک درگیری بالاخره میتونه بخش زیادی از مردم رو پشت حکومت بیاره؟ همیشه در دنیا اینطوری بوده دیگه، موقعی که جنگ میشه. خیلی بعید میدونم خیلی بعید من جمهوری اسلامی استقبال کنه. اولا برخلاف آنچه که تصور میکنید مردم با این ساختار پشت جمهوری اسلامی نمیان، مگر اینکه یه چیز شبیه داعش باشه، ولی الان با این عملکرد جمهوری اسلامی نمیان. جمهوری اسلامی تا خرخره الان تو باطلاق هزینه‌ای که تو سوریه کرده، تو یمن کرده و اونجا هست داره غرق میشه، به روی خودشون نمیارن. اوضاع اقتصادی کشور رو نگاه بیاندازید اصلا. و سوم حرفای فرماندهان سپاهی که صبح تا شب دارن رجز میخونن و شما نگاه بکنید مثل موش شدن اینجا. البته من تحسین میکنم چون من دنبال تنش نیستم، امیدوارم بتونن عاقلانه برخورد بکنن. منطقا فکر نمی‌کنم جمهوری اسلامی در واقع استقبال بکنه، ولی به هر حال مجموع معادلات رو اگر نگاه بکنید، عرض کردم معادلات کاغذ بسیار بعیده، منتها معادلات غیر عینی، چیزای پشت پرده رو نگاه بکنید، به واقع ما باید نگران در واقع تحریکات خارجی، سهل‌انگاری مقامات طالبان یا نیروهای طالبان، حماقت اونها چون طالبان واقعا احمقن، و بعدم نادانی یا فساد در داخل نیروهای نظامی داخلی خودمون باشیم که به ناگاه یا سال 1359 تکرار بشه زبان امراری جنگ در بگیره. ممنونم از شما. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار از بن آلمان. آمریکا و اتحادیه اروپا پرتاب موشک ماهواره‌بر جاسوسی کره شمالی رو محکوم و اون رو نقض قطعنامه‌های شورای امنیت سازمان ملل توصیف کردن. آدام هاج، سخنگوی شورای امنیت ملی کاخ سفید، گفته این اقدام کره شمالی منطقه رو ناامن‌تر می‌کنه و از پیونگیانگ خواسته راه گفتگو رو انتخاب کنه. پیش از واکنش آمریکا، خبرگزاری دولتی کره شمالی هم تایید کرد که پرتاب اولین موشک ماهواره‌بر این کشور در دریای زرد ناموفق بوده. کره شمالی گفته ماهواره شناسایی نظامیش رو به منظور تقویت نظارت بر فعالیت‌های نظامی آمریکا به فضا پرتاب کرده. ماهواره جدید کره شمالی بخشی از یک برنامه نظامی و اطلاعاتی این کشوری که به گفته کارشناسا توانایی شناسایی پهپادها رو هم داره. الکسیس دادن، استاد تاریخ و تحلیلگر روابط بین‌الملل، میگه آمریکا و متحدانش در آسیا راهی جز کنار آمدن با تحریکات نظامی کره شمالی ندارن. به عنوان یک مورخ و کسی که 30 سال در کره جنوبی، آمریکا و ژاپن زندگی کرده، وقتی در اخبار دنیا از کره جنوبی حرفی نمیبینم نگران میشم، چون در سالهای اخیر هر وقت کره جنوبی در تیتر اخبار بوده، به ویژه در اخبار آمریکا و اروپا، موضوع فقط درباره بحران موشکی کره شمالی بوده. بعد همه خودشون رو عقب میکشن و نمیدونن باید چه کار کنن. اما این بار یه جورایی تلنگر خوبی بود. ما کره جنوبی رو در حال تلاش برای داشتن دیپلماسی قوی می‌بینیم. با این حال این دیپلماسی کره جنوبی به رهبری ایالات متحده و به قیمت تنبیه کره شمالی تموم میشه. اجازه بدید واضح‌تر بگم. مردم کره جنوبی به ویژه جوانان نمیخوان کشور رو به کره شمالی بفروشن. اونا در سالهای اخیر به نهادهای جداگونه‌ای تبدیل شدن. ما حتی تا 5 سال پیش هم از احتمال یک پارچه شدن کره شمالی و جنوبی صحبت می‌کردیم، اما دیگه در موردش حرف نمیزنیم. ما امروز در مورد تغییر رژیم صحبت می‌کنیم. در مورد سیستم اتحاد به رهبری آمریکا صحبت می‌کنیم و البته نقش مهمی که ریاست جمهوری کره جنوبی داره که متاسفانه اساساً به نوعی کشور رو در چند دهه گذشته واگذار کرده. حالا چیزی که دیده میشه اینه که بهتر مردم کره جنوبی با تحریکات کره شمالی کنار بیان. میدونید چیزی که من میگم به معنای توجیه رفتار کره شمالی نیست که هم مخرب و جنگ طلبانه است و واقعاً بی‌ثبات کننده است و همینطور به معنای سوء استفاده از حقوق بشر در کره شمالیه. اما در این حال کره شمالی سلاح هسته‌ای داره. سیاست‌های آمریکا در حالی ادامه داره که این موضوع رو به رسمیت نمیشناسه یا حداقل طوری وانمود میکنه که مشکل کره شمالی به خودی خود حل میشه. این نشون دهنده سیاست کوتاه‌بینانه واشنگتونه. واشنگتن یک گروه تندرو در سئول پیدا کرده که با مواضع اونها همسو باشه و در عین حال خواهان سلاح هسته‌ای برای کره جنوبی هم هست. بنابراین وقتی از من میپرسید چه اتفاقی برای کره جنوبی خواهد افتاد، باید بگم من تعداد زیادی فرصت از دست رفته میبینم و رهبر کره شمالی رو میبینم که انگیزه‌ای برای تغییر نداره. حالا دیگه تئوری بازدارندگی هم جواب نمیده.
برای به نتیجه رسیدنش باید در ادامه بگیم اگر از سلاحتون استفاده نکنید ما این چیزها رو بهتون میدیم. در حال حاضر ما دیپلماسی‌های چندانی از سوی کره شمالی و حتی آمریکا و ژاپن نمی‌بینیم و این موضوع خیلی فرسایشی شده چون واقعاً وضعیت خطرناکیه. الکسیس دادن بود، استاد تاریخ و تحلیلگر روابط بین‌الملل. صف کاندیداهای ریاست جمهوری در حزب جمهوریخواه در حال بلندتر شدن. کریس کریستی فرماندار پیشین نیوجرسی ساعتی پیش گفت قصد داره وارد گود انتخابات بشه. این هفته شماری از نامزدهای جمهوریخواه برای کارزارهای انتخاباتی به ایالت آیووا سفر کردند. ران دسنتس دیروز سه‌شنبه در ایالت آیووا کارزار انتخاباتیش رو شروع کرد و از همون شروع کارزار به شدت از دونالد ترامپ انتقاد کرد. آقای ترامپ هم قرار پنجشنبه به همین ایالت آیووا سفر کنه. همکار امارش علی اینجا به ما پیوسته. تا داشتم این خبر رو می‌خوندم رو گوشیت نشون داده که ظاهرا یه نامزد جدیدم داره وارد میشه. خب البته میدونستیم که آقای مایک پنس معاون اسبق ریاست جمهوری داشت در این زمینه در واقع دودل بود، داشت با مشاورینش صحبت میکرد که چگونه و چه زمانی وارد کارزار بشه. همونجور که تو گفتی بودن 44 دقیقه پیش NBC نیوز گزارش داده است که آقای مایک پنس هم معاون اسبق و مغضوب ریاست جمهوری سابق آمریکا قرار است هفته دیگر باز هم در ایالت آیووا بیاید، یک سخنرانی بکند و کاندیداتوری خودش رو رسما اعلام کنه. داره رقابت پرتعدادی میشه. البته اون در 2016 هم کم تعداد نبود. بعضی از این چهره‌ها مثل آقای کریس کریستی هم اونجا بودن. چقدر استراتژی اونها میتونه متفاوت باشه این بار با انتخابات قبلی و چقدر ممکنه عزمشون رو جمع بکنن که متحد بشن در مقابل ترامپ؟ ببین دفعه قبل هیچ کس انتظار نداشت در انتخابات مقدماتی حزب جمهوری‌خواه که دونالد ترامپ اینقدر بیاد و با قدرت عمل بکنه. ناشناخته بود آقای ترامپ در دنیای سیاست. این دفعه دیگه ناشناخته نیست. همه این داستان‌ها و اون ترفندهایی که ترامپ داشت برای که خیلی از این نامزدهایی که بعضاً صدها میلیون دلار در اون کمپین انتخاباتی خودشون پول داشتن رو به پایین بکشه، از جمله جب بوش. یادمون هست اون موقع فرماندار فلوریدا بود، 150 میلیون دلار اون موقع جمع کرده بود. کارزار ترامپ اون موقع 10 میلیون دلار هم نداشت و آقای جب بوش رو کشید پایین. الان به نظر میاد همونجوری که تو گفتی صف داره طولانی‌تر میشه و برخی از کارشناسان میگن تحلیلشون این است که آدم‌هایی که در داخل حزب هستند، اونایی که نزدیکن به استابلیشمنت، در واقع اون بدنه اصلی حزب، دارن سعی میکنن دور ترامپ رو بگیرن و هر کی از یک سو بهش حمله کنه. یک تاکتیکی دارن بهش میگن death by a thousand cuts، مرگ توسط 1000 زخم. و اون داستان اون پسرهای مافیا بود دهه 60 و 70 وقتی میخواستن بکشنشون یک نفر نمیتونست بهشون بیاد نزدیکش یا باید مرگ رو به جون می‌خرید. ولی اگه 100 تا 200 تا زخم می‌خوردن مشخص نبود که واقعا دلیل مرگش. ولی قبول داری دفعه قبل هم اینطوری بود، موقعی که آقای ترامپ توی مناظره ها دیگه مشخص شد که دست بالاتر رو داره، همه با هم شروع کردن هجمه و حمله به اون. نه، به خاطر که یادم هست که در ظاهر اینجوری بود، ولی یادم هست مثلا اون موقع حرفای از آقای تد کروز لیک میکرد. موقعی که آقای کروز منتظر بود که ترامپ یکی یکی این نامزدهای دیگر رو بزنه عقب و کروز میگفت من منتظرم تا ببینم به اون جایی برسه که نوبت من بشه با ترامپ، که بعدم نوبتش شد و یادمون هست چه بلایی سرش اومد. ولی به همشون تیکه مینداخت اگه یادت باشه. همین آقای جب بوش رو میگفت کم انرژیه، به مدیر عامل پیشین هیولت پکارد میگفتش که قیافه خوبی نداره، با آقای رند پال هم حرفای مشابهی میزد. ولی الان به نظر میاد که نگاه‌های زیادی متوجه ران دسنتس هست. به نظر میاد که شانس دوم فعلا او هست. چقدر فکر می‌کنی که واقعا میتونه امیدوار باشه؟ ببین اون چیزی که من تو کنگره میشنوم از کسایی که تو حزب جمهوری‌خواه نزدیکن، آقای ران دسنتس جوون هست، الان کارزار انتخاباتی خودش هنوز نساخته. آدم‌هایی که تو تکنولوژی فعال باشن و دانش داشته باشن هنوز تو کارزار انتخاباتی دیسنتیس نیستن، در حالی که ترامپ چندین تن از اونها رو داشت. مدیران اسبق فیسبوک جزء تیمش بودند و هستن هنوز هم. مدیران اسبق توییتر آشنایی داره با این تکنولوژی ها، فناوری ها و خودش هم رو توییتر مدت ها فعال بود. الان هم که سوشال میدیا خودشو داره. اگر آقای دیسنتیس در این مدتی که الان اومده در آیووا کارزار خودشو شروع کرده است، خیلی کوتاه بگو چرا همشون هم رفتن آیووا؟ آیووا اولین ایالتی است که رقابت‌های درون حزبی جمهوری‌خواهان از ایالت آیووا شروع خواهد شد. خیلی مهمه که شما اون اول بسم الله رو خوب شروع بکنید، قوی شروع کنید، برای اینکه بتونید بقیه ایالت‌ها هم با خودتون همراه بکنید. اما الان اگر میگویند اون چیزی که به من میگویند، اگر آقای دیسنتیس بتونه در این مدت
یک دور خودش آدم‌هایی رو جمع بکنه که اعتبار دارند از حزب و در مورد فناوری، مخصوصا فناوری‌های سوشال میدیا به اندازه کافی دانش دارن که بتونن آقای دیسانتیس رو بالا ببرن. و دو خیلی ربط خواهد داشت به پرونده هایی که در مورد آقای ترامپ وجود داره. آقای ترامپی که دلایل موفقیتش این بود که وینر بود، برنده بود. اما الان ما می‌بینیم داره میره دادگاه میبازه. اگه این روندها تغییر بکنه مطمئناً روی اون چیزی که طرفدارانش راجبش فکر میکنن تاثیر خواهد گذاشت. به عبارت دیگه اگه ایشون دیگه برنده نباشه کسی هم پشت سرش نخواهد وایساد. کریس کریستی شانس خیلی کمی دفعه پیش هم داشت، چرا دوباره به نظرت وارد شده؟ یکی از دلایلش این است که میگویند به خاطر که کریس کریستی کسی بود که موقعی که فرماندار بود، قبل از اون هم اتورنی جنرال بود، دادستان کل ایالت نیوجرسی بود، پدر جرد کوشنر رو که میلیاردر بود و محاکمه کرد و به زندان انداخت. و در کتاب آقای جرد کوشنر هم راجع به این میخونید که بین این دو تا خانواده چه مشکلاتی وجود داره. بعد هم در زمانی که آقای ترامپ اومد 2016 برنده شد، آقای کریس کریستی خودش رو خیلی داشت نزدیک می‌کرد به ترامپ برای که بشه وزیر امور خارجه. اون موقع فکر می‌کرد شانسش وزیر امور خارجه شدن رو داره. و بعد اون چیزی که آقای جرد کوشنر در کتابش گفته است، آقای ترامپ با ایشون صحبت کرد، مشکلات بین دو تا خانواده باعث شد که آقای ترامپ ایشون رو عقب بزنه. حالا کارشناسان میگن که بخشی از دلایلی که کریس کریستی آمده است این است که بیاید و به این نکات اشاره کنه، مخصوصا اون قانونی که جرد کوشنر کمک کرد به ترامپ بنویسه برای آزادی زندانیانی که خرد بودن، زندانیانی که بزهکار خرد حساب می شدن، برای چند گرم مواد مخدر دستگیر شده بودن. سال 2018 آقای ترامپ اینو امضا کرده بود. دیدیم دیروز هم دیسانتیس به شدت به همین قانون حمله کرد به ترامپ و گفتش که خیلی تفکرات چپگرایانه داره، خیلی از این خرده بزهکاران در طول 3-4 سال اخیر دوباره به ذهن مرتکب شدن و الان دارن برمیگردن به سیستم قضایی آمریکا. ممنونم از سارش علی، همکارم اینجا در استودیو با ما. تا در فضای سیاسی آمریکا هستیم و در این پایان برنامه اجازه بدید تصاویر زنده هم ببینیم از کنگره آمریکا، جایی که در مجلس نمایندگان رأیگیری درباره لایحه افزایش سقف استقراض در جریان هست. تا اینجای کار اونطور که می‌بینم 178 نماینده رأی مثبت دادن و 190 نماینده رأی منفی. تصاویر زنده رو می‌بینید از کنگره آمریکا، مجلس نمایندگان. برنامه رو با همین تصاویر به پایان می‌بریم.